رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی‌شود. اما قول می‌دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکتداری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس در برنامه رادیو آبادان هستید. من یک یاری داشتم یک زمان بی وفایی کرده از من یک زمان پسرا وفا ندارن ویلا سر به سر دختر میذارن ویلا چه کنم از دست این پسره که داره قلبم آتیش میزنه ويا يما الهوى دقبابي وانا ما ادري بالهوى شذابي وانا ما طبعي الوفي اهلي الوفي حاط وردات العشق في شتافي دقبابي ويلا دقبابي ويلا دقبابي ويلا دقبابي. این صدا رادیو آبادان است. Damn, look at that, they broke the mold. Give me some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give me some more. Damn, look at that, they broke the mold. Give me some more, make it overdose. ملت خوشگل، شهید پرور، قشنگا، شکوفای گیلاس، گلای لال عباسی. دومین برنامه لایو رادیو آبادان. این برنامه واسه اولین بار مهمان داریم. مهمان محمد حیدری از جمهوری خواهان حامی شاهزاده است. از شانس بدشم تو برنامه اومده که من خیلی وحشی‌تر و هارترم هستم. یه مقدار اول برنامه قربون صدقتون میرم، دورتون میگردم، بعد دلبری میکنم واسهتون و بعدش میرم واسه مصاحبه با محمد حیدری و بعد دوباره واسهتون خبر و اینا میگم و قبلش هم خبر میگم واسهتون. همین اول برنامه آقا لایک کن، کامنت بذار، در سوشال میدیا خودت به اشتراک بگذار و جونم واسهتون بگه که از پرستارانی که الان این روزا در اعتصاب هستن حمایت کردی یا همینجور راحت از کنارشون عبور کردی؟ خوشگل، قشنگ، نذار که کسانی که دارن در اعتصاب هستن رفتار قهری داشته باشن. وقتی کنارشون نباشید، وقتی همصداشون نباشید، بعد فردایی که من و توی شهروند میایم کف خیابون داریم اعتراض میکنیم، اونا هم دیگه نمیان کنار ما باشن ها. اون پرستارها بخشی از ما هستند. امروز داشتم با یکی از خودتون صحبت میکردم داخل اینستاگرام، دایرکت داده بود، داشتم جواب میدادم و گفت آقا به زودی ایران. گفتم حالا امیدوارم، من که امیدی ندارم ولی امیدوارم. نوشت که چقدر زود خسته شدی عزیز دلم، پاره تنم، جگر گوشم، من خسته نیستم، من ناامید نیستم، من واقع‌بین هستم. تا زمانی که ما کار اساسی نکنیم، تا زمانی که فقط قر بزنیم که جمهوری اسلامی نمیره. که الان ملت فقط دارن قر میزنن. کار اساسی اینه که آقا اتحاد داشته باشیم، اینه که دست فرقه جنون رو قطع بکنیم، اینه که فریب اصلاح طلبها رو نخوریم. کار اساسی باید انجام داد، کار فرهنگی باید انجام داد، کار سیاسی باید بکنیم. مشتی شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس در برنامه رادیو آبادان هستید. در طول برنامه کامنت بذارید، کامنتاتون رو میخونم. اگر سوالی از محمد حیدری دارید حتما بنویسید. لابلای صحبت کردن با محمد حیدری سوالات شما رو حتما مطرح میکنم. اگر از جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی که مثلا خودم نمیتونم درکشون بکنم، اگر از اونا نمیدونم میخنده محمد حیدری میخنده، الان نمیدونم میخوام چجوری بریزم روش. آره میخوام قشنگ، آره نمیفهمم، میخنده، فکر طنزه. آره طنزه، آره.
یکم موسیقی گوش کنید. به محمد حیدری قول دادم که وقتی برنامه شروع شد لینک برنامه رو واسش بفرستم که داخل یوتیوبش بذاره که مابقی دوستانش بیان، شاید اونا بخوام به ما حمله کنن. به هر حال آقا خین و خین ریزیه امروز، خین و خین ریزیه. آره یکم موسیقی گوش کنید، قر نزنید، یکم موسیقی گوش کنید تا بیام تا لینک واسه محمد حیدری بفرستم من. شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. قبل از اینکه پیام شاهزاده رضا پهلوی رو بخوام بخونم که خطاب به پرستاران اون رو گفته بوده، آقا چند روز پیش بذار یکم شوخی شروع کنیم دیگه، چون بعدش با محمد حتما بحث‌های جدی خواهیم داشت. یکم با طنز و اینا شروع کنم. چند روز پیش صابر ابر اومد گفت آقا ببه داره تهدیدم میکنه و خونم و خانوادم و اینا جونمون در خطره. بعد طنازی کاربران ایرانی گل کرد، اومدن یه سری کارها کردن، یه سری کامنت ها گذاشتن. یه بنده خدایی که از روزنامه‌نگاران فرنگی هست و اینا اومد نوشت که آره صابر ابر یه نفر به اسم ببه مدت هاست داره صابر ابر رو تهدید به مرگ میکنه، یعنی کی میتونه باشه؟ بعد ملت اومدن پاسخ دادن که این شخص کی میتونه باشه. تعدادی از پاسخها رو میخونم. یکی گفته نکنه بهنام بانیه، نفر دیگر گفته بابای بابک خرمدین نیست، نفر سوم گفته برد پیته، بعد یکی دیگه گفته برویز پرستویی اومده گفته، بعد یکی دیگه گفته زنده یاد بابک بیات، بیژن بیرنگ بابک بیات، طناز طباطبایی هم یکی گفته نمیتونه باشه. و اما نفری دیگر گفته که احتمالاً بهرام بیضایی است. بعد یکی دیگه آقا خیلی مردم خیلی کار، یعنی کامنت های خیلی باحال گذاشتن. یکی رفته یه ایکس باز کرده، یه صفحه داخل توییتر باز کرده به اسم ببه، بعد دیگران اومدن گفتن این ببه اینه ببه. بعد دیگه جونم واسهتون بگه که بهرام بشیری گفتن میتونه باشه، بیژن بنفشه‌خواه گفتن میتونه باشه، بهنوش بختیاری هم گفتن احتمالش هست که باشه. محمد حیدری چنون جدی نشسته، فکر کنم داره یکی یکی رفیقاش میگه بیان نگاه کن کامنت بذارید، تو کامنت ها باشید. فکر کنم میخوان گله‌ای بریزن رو شرهم کنن، فکر کنم میخوان هللیوس هم کنن. مهمان این قسمت از رادیو آبادان یکی از بچه‌های جمهوری‌خواه حامی شاهزاده رضا پهلوی است، محمد حیدری. سوالاتی که دارید رو میتونید مطرح بکنید. در طول برنامه از محمد سوالات رو خواهم پرسید. ساعتی پیش شاهزاده رضا پهلوی در حمایت از پرستارانی که اعتصاب کردند بیانیه‌ای منتشر کردند.
شاهزاده رضا پهلوی در بیانیه خود آوردند اعتصاب پرستاران در اعتراض به دشواری‌های عظیم اقتصادی که با آن مواجه‌اند نمود دیگری از بلایی است که فساد، ناکارآمدی و ماجراجویی‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی بر سر میهن و هم میهنانمان آورده است. بیش از 4 دهه است که حلقه کوچکی از وابستگان ناکارآمد فرقه تبهکار پست‌های مدیریتی را میان خود تقسیم می‌کنند و منابع کشور را در جیب خود و نزدیکانشان می‌گذارند و یا خرج تروریست‌های غیر ایرانی می‌کنند. دستاورد این نشستگان بر سر سفره انقلاب فقر، فلاکت، گرانی، بیکاری و دلنگرانی دائمی برای اکثریت مطلق ایرانیان بوده است. شاهزاده رضا پهلوی در ادامه این بیانیه آوردند این در حالی است که بسیاری از افراد کاردان که می توانند به سرعت کشور را دوباره بسازند و در مسیر ترقی و تمدن قرار دهند یا گوشه نشینند و یا در صف مهاجرت قرار دارند. این وضعیت جز با به میدان آمدن برای گرفتن حق خود در همه زمینه‌ها از معیشت و اقتصاد گرفته تا حقوق سیاسی و اجتماعی تغییر نخواهد کرد. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more. شاهزاده رضا پهلوی در ادامه نوشتند من امیدوارم پرستاران کشور در بازپسگیری دست کم بخشی از حقوق اقتصادی خود در مقابل جمهوری اسلامی موفق شوند. حق معیشت بهتر اما تنها منحصر به پرستاران سخت کوش ما نیست. همه شما که سخت کار می کنید و یا بعد از سالها کار سخت در سن بازنشستگی هستید اما درآمدتان متناسب با تلاشتان نیست و کفایت زندگی مطلوب را نمی‌دهد، شایسته رفاه اقتصادی و زندگی بهترید. برای گرفتن حقوق خود به میدان بیایید که حق شما در جیب حاکمان داخلی و تروریست های خارجی است. Real bad, listen, got it like that, got it like that, got it like that. Real bad, listen, got it like that, got it like that, got it like that. همچین پر انرژی بیا بالا. آها ببینم کامنتاتون چیه. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more. بچه‌هایی که تو لایف هستن آقا لایک یادتون نره. الان تعدادتون چقدره؟ بعد لایکاتون چجوریه؟ مگه کنتور میندازه واسط؟ لایک کن. توی شرجی توی گرما نه آبی نه خاکی، چرا لایک نمی‌کنی؟ این صدا رادیو آبادان است. سید علی خامنه‌ای رهبر دیکتاتور جمهوری اسلامی
در بین دانشجویان حامی خودش، یعنی هیئت‌های دانشجویی اینا واسه 40 یا اینا جمع شده بودن دور همدیگه. حالا چیکار می‌کردن ما خبر نداریم، با ما هم ربطی نداره. ما سرمون به کار خودمون، اونا هم سرشون به کار خودشون باشه. ما به دنبال آزادی کشورمون هستیم، اونا به دنبال باجناق بازی و دزدی و سرقت و اینجور چیزها هستن. هر کس سرش تو لباس زیر خودش باشه. ما سرمون داخل فرهنگمون، اما اونا سرشون تو لباس زیر ماست. حالا بگذاریم، به این مسائل کار ندارم. محمد حیدری همچنان جدی و عبوس نشسته، نمیدونم داره چه کار میکنه. خیلی برام سواله، بدونم داره چه اینجوری، یعنی اگه لبخند بزنی اون کاری که داری میکنی انجام نمیشه و با لبخندم میتونی انجام بدی. هموطن آقا سید علی خامنه ای بازش کرده، گفته در زمان جنگ، در زمان شمشیر یک جور بوده، اما در زمان اتم و چت جی پی تی و اینا یه طور دیگه است. این اسمش یه طوری دیگه نیست سید علی، این اسمش بزدلی، پاپس کشیدن دیگه و ترسو بودن شماست. از بدر اسلام، از جنگ احد بگیر تا مابقیش مسلمان همیشه همینطوری بودن، هی اومدن تقیه کردن، همین نمیدونم شکست خواستن. حالا نمیدونم این جمهوری خواه دلخور نشن، چون احساس میکنم جمهوری خواه یه پیوندی هم اصلا با میگه نداریم، داره سر تکون میده، میگه باشه ندارید آقا، من اصلا کاری ندارم، من چی کارتون دارم والا تو این شرجی تو این گرما. یعنی چی وجدانن جمهوری خواهان همیشه با خودتون رو تعارف دارید، نمیتونید بگید ملی گرا. حالا میرسم به سر قضیه میرسم. شکوفه گیلاس، گل لاله عباسی، مجله تصویری سینما رکس، صدای مستقل بدون سانسور و بدون واسطه شماست. در نتیجه حمایت‌های شماست که میتونه سبب تداوم مجله تصویری سینما رکس بشه. اون دوباره رفتم روی یونس، روی یکی از مصاحبه‌هایی که تو میکسر بود. امیدوارم این نباشه. نه این نیست، این دیگه موسیقیه. بریم. نمیدونم چرا چی نمی کنم، نمیام اون فایلایی که کار کردم از داخل میکسر پاک کنم، نمیرسم، وقت ندارم. محمد حیدری دوباره هر چند دقیقه یه بار بهش میگم لبخند بیار رو لبش. نگاه کن، بعد جایی تو بعد برنامه این محمد حیدری اومده، مثلا داخل برنامه‌های وضعیت قرمز یه مقداری جدی‌ترم، یه مقداری مثلا حالا یکم چیتر هستم، تو این برنامه اصلا دیگه بیا من جمعم بکن. در همون سخنرانی که بهتون گفتم سید علی خامنه ای برگشته گفته که نمیدونم جنگ یه زمانی طوری بوده و اینا، یه جا دیگهش برگشته بوده گفته بوده پیش از انقلاب روزگار بدی بود، چقدر خوب بود که خوب شده که اون روزگار سخت و سیاه و یأس و اینا رو شما ندیدید. خطاب به دانشجوها گفته. نگاه کن سید علی، اگر منظورت از روزگار سیاه و بد و اینا ارزش و احترام ایرانی است، اگر منظورت از بد بودن و سیاه بودن اهمیت پاسپورت ایرانی است، آرامش مردم، رفاه مردم، حق با توه. اما اگه تعریفت از سیاهی چیز دیگری است که اصلا حق با تو نیست. این بوقه هم آماده نکردم. چند روز پیشم یکی اومده بود نوشته بود این بوقه میخوای بذاری قبلش بگو میخوای اگه قبلش بخوام بگم خود دیگه بوقه برای چی بذارم عزیز دلم. نوشته بود که ما هدفون تو گوشم یهو میپرم، الان میخوام چند دقیقه بعد نیت دارم که بوق را بزنم. لطفاً مراقب باش و صدای اون چی رو کم بکن که هدفون که در گوشت هست اون صدای بوق آزار نده شما رو. چی کارت بکنم؟ به کدوم ساز شما برقصم؟ قربون قد و بالاتون بشم؟ چی کار کنم؟ چه کار بکنم که همتون راضی باشید؟ بارها گفتم که من نمیتونم رضایت تک تک شما رو حاصل کنم. خیلی وقتها برنامه‌ها باگ دارن، خیلی وقتها برنامه‌ها مشکل دارن، دست تنها دارم کار میکنم. مخصوصا الان که برنامه رو دیگه لایو که گذاشتم و اینا، خب خیلی سخته، تمام کارها رو خودم باید انجام بدم. بعدم از طرف دیگه اصلا فرض کنم اصلا تیمم داشته باشم، من تواناییم این نیست که رضایت 80 میلیون نفر رو حاصل کنم. رضایت 10 میلیون نفر که هیچی، 100,000 نفرم نمیتونم حاصل بکنم. من تواناییم در اندازه خودمه و
تلاش میکنم در همون حدی که توانا هستم برنامه با کیفیت بسازم، به چشمتون احترام بذارم، به فکرتون احترام بذارم و از همه مهمتر تلاش میکنم که صدای اعتراض ملیگرایان، ایران دوستان رو بلند و بلندتر بکنم و چیزی که در رسانه‌های فارسی زبان سعودی واسهتون نیست و بهتون عرضه نمی‌کنن رو من به واسه شما تهیه و پخش بکنم. محمد حیدری از جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. کم کم میرم برای مصاحبه کردن با محمد و اگر در طول برنامه سوالی داشتید بنویسید. حالا در پایان مصاحبه یه موسیقی میذارم که هم خودم یه نفسی بکشم، همین که سوالاتی اگه واسه شما به وجود اومده اون سوالات رو مطرح بکنید که از محمد بتونم بپرسم. کم کم دارم میرم سراغ مصاحبه با محمد حیدری که در طول برنامه نمیدونم چیکار میکرد با اخم. حالا امیدوارم در مصاحبه با اخم نباشد. به باور من تا زمانی که جمهوری اسلامی اصولگراها و اصلاح طلبها در رأس امور مملکتداری در ایران هستند، ایران و شبه جزیره آبادان که بخشی از ایران است، فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمی کیا. مردم سلحشور همیشه در صحنه، امت فقط مسلمان، عاد ملت، جماعت، هموطن، لوتی، بامرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ، هموطن. دیگه چی بهت بگم؟ قربون قد و بالات بشم. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز محمد حیدری از جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی است. محمد داخل کلا مجله تصویری سینما رکس ما سلام و احوالپرسی و چاکرم و نوکرم و اینجور چیزها نداریم، مستقیم میریم سراغ مصاحبه. قبل از اینکه وارد مصاحبه بشم در مورد بیانیه‌ای که چند وقت پیش 23 نفر گروه و انجمن و اینها بودید منتشر کردید یکم صحبت بکن تا بعد بیام سراغ سوالاتی که از خودت دارم و اینکه چرا با خودتون رو درواسی دارید و نمیاد قشنگ پادشاهی خواه بشید یا ملیگرا بشید، جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی. مثلا درک چیزا ندارم، میشنوم. بله درود بر شما. صدای من دارید جناب آقای؟ بله صداتون رو 100% دارم. نمیدونم چرا همیشه تو برنامه‌ها میگم که آقا سلام و احوالپرسی نداریم، بعد 99 نفرم سلام و احوالپرسی میکنن. بله صداتون رو دارم، میشنوم آقا در مورد بیانیه‌ای که 23 گروه منتشر کردید. من فقط بنابر وظیفه اجازه بدید درود میفرستم به تمام ایرانیان سراسر جهان، مخصوصاً برادران، خواهران و هموطنان عزیز در داخل مرزهای ایران اشغالی. من خیلی خوشبختم، بی‌تعارف میگم، سلام و احوالپرسی نیست. ممنونم از شما برای دعوت دایی تگنستانی. بارها شده که این رادیو رو گوش دادم، لذت بردم، احساس کردم توی ایرانم الان و تو ماشین نشستم و رادیو بازه. از اینکه بگذاریم 23 تشکل مستقل سیاسی اهم از جمهوری خواه و پادشاهی خواه بیانیه‌ای رو منتشر کردن، توضیح دادن که چرا به رهبری واحد ملی و سیاسی شاهزاده رضا پهلوی اون رو ضرورت میدونن و بر روی اون تأکید دارند و اون رو الان یکی از پارامترهای موفقیت و پیشرفت انقلاب ملی میدونن. در خدمت هستم. کوتاه میگم که شما و شنوندگان حوصله‌شون سر نره.
نه اتفاقا کوتاه نگو که من وقت کنم سوالات مردم رو هم بنویسم یادداشت بکنم. آره کوتاه نیازی نه، یعنی هر چقدر که صحبت داری، هر چقدر صحبتی چیزی داری بگو، من میشنوم کامل. آقا این تشکرها کی هستید شما؟ الان نگاه کن خیلی از گروه ها رو من اصلا نمیشناختم. مثلا منی که 20 ساله دارم کار روزنامه نگاری میکنم، دارم کار خبری میکنم، اصلا هیچ شناختی نسبت به این گروه ها نداشتم. اصلا این گروه ها چقدر عضو دارن، چگونه بوده، این که نمیدونم. هر چند نفر بیان دور هم دیگه جمع بشن بگن آقا ما یه تشکر هستیم، یک گروه هستیم، یک چیزی هستیم که نمیدونم داریم فلان کار رو انجام میدیم. این خیلی خوبه که همه فعال باشن، ولی چرا همه زیر یه چتر جمع نشن؟ چرا مثلا به عنوان مثال آقا یه حزبی تشکیل بشه که تمام این گروه ها، این جبهه ها، احزاب کوچکی که مخاطبی ندارن در ایران، صدایی ندارن، اصلا کسی نمیشناستشون، اما دارن فعالیت میکنن، آقا همه بیان زیر یه چتر با هم دیگه جمع بشن. چه کاریه؟ چه نمیدونم چرا اصلا نمیخوایم ما با هم دیگه یکی باشیم و یه کار درست رو بخوایم انجام بدیم. میشنوم. ابتدا به ساکن اجازه بدید من عرضم رو اینگونه آغاز کنم. محمد جان، جناب آقای تنگستانی، این بیانیه یه فرقی با بیانیه‌های دیگه داره. اگر شما این فرق رو ندانید یا بهش کم لطفی بکنین، توجه نکنین، اون موقع سوالاتی پدید میاد مانند مثلا یکی از سوالایی که شما پرسیدید چرا اینا همه یک حزب نیستن. یه دلیلش که این بیانیه متفاوت با بیانیه‌های دیگه است اینه که این تعداد گروه‌ها اینا و سازمان‌ها و احزاب هم جزوشون پادشاهی‌خواه هم جمهوری‌خواه. و این یه دلیلشه که اینها یک دست نیستن، همه زیر یه پرچم نیستن. البته این سوالی که جناب عالی میپرسید در مورد گروه‌هایی که هم نظر هستند صادقه. من این رو نمیتونم در حقیقت از زیر سوال شما در برم. در مورد گروه‌هایی که یک نظر هستن، یک رهبر دارن و اینکه چرا همگراییشون رو ظاهر نمیکنن، اون یک بحث جداییه. ولی در اون مورد هم من میخوام عرض کنم که جناب آقای تنگستانی، شما میدونید الان ما در دهکده جهانی زندگی میکنیم. دهکده جهانی به معنای این نیست که واقعا ما فیزیکی در یک دهکده هستیم، بلکه این دهکده جهانی به دلیل انقلاب انفرماتیک دچار تکثر هم شده. من این رو واردش نمیخوام بشم، ولی بحث اینه که شما اون مثلا در انقلاب اکتبر 1917 روسیه شوروی که شما دو حزب داشتید، منشویکا و بولشویکا، اون حالت دیگه وجود نداره. شما ممکنه اگر همون وضعیت رو بخواید الان تطبیق بدید، همین صورتی با یه مقدار بهبود شما به تعدادی از احزاب میرسید. اما من با شما همدلم که نهایتاً بعد از سرنگونی رژیم این موضوع باید رفع بشه و رفع هم خواهد شد. یعنی شما نهایتاً همون گونه که شاهزاده رضا پهلوی گفتن، وقتی ما از رژیم برانداخته بشه در دوران گذار، ما به اون تمرکز احزاب خواهیم رسید. این از این. ولی عرض دیگر بنده اینه که این بیانیه یه تفاوت دیگه هم داره. اونم اینه که تو این بیانیه در حقیقت هدفدار نوشته شده. به چه معنا؟ به این معنا که تو این بیانیه اعلام شده بی تعارف، بی رودع بایستی که ما حمایت میکنیم، قبول میکنیم و اعلام پیروی میکنیم از رهبری انقلاب ملی. به چه جهت؟ به دلیل اینکه ما میدانیم که رهبری واحد ملی و سیاسی که میتواند در نهاد خودش قبول این رهبری، قبولش میتونه یه مقدار ما رو از لحاظ ملی توانمند کنه، ولی 100% میتونه به انسجام گفتمان ها هم بیانجامه. یعنی مضاف بر اون سه تا اصلی که شاهزاده رضا پهلوی پیشنهادن، سکولار دموکراسی که شامل حقوق بشر هم میشه، سکولار دموکراسی، تمامیت ارضی و صندوق آرا و انتخاب فرم حکومت و ماهیت حکومت توسط ملت، قبول رهبری واحد ملی و سیاسی موجب پیشرفت امور در زمینه انقلاب ملی میشه.
حالا شما میفرمایید یه لحظه وایس محمد، چند تا نکته رو داریم میگی که بعد من سوالاتم زیاد میشه، بعد نمیتونم اون آره بذار من چند تا سوالم ازت بپرسم. نگاه کن در نکته‌ای که داری اشاره میکنه، اول مثلا در مورد بحث دهکده جهانی که داری میگی، دهکده جهانی خب بله در دهکده جهانی داریم زندگی میکنیم، اما ما در اون دهکده جهانی ما ایران جهان سومه، خاورمیانه داخلش جنگ هست. این مثال هایی که داری میزنی من اصلا زیر بار این مثال ها نمیرم، واسط احترام قائلم، بهت احترام میذارم، ولی خب زیر بار این چیزا نمیرم که داخل دهکده جهانی هستیم، گروه ها هر کدوم شخصیت خودشون رو دارن، کار خودشون رو انجام بدن، من زیر بار این قضیه نمیرم. ثمرش میشه همون انقلاب بذار من صحبتم تموم بشه، بذار من اینا رو یادداشت کردم. اون انقلاب 1917 روسیه و اینا هم که گفتی خب اون تفکرات چپ بودن دیگه، جامعه فریب تفکرات چپ رو نمیخوره. اتفاقا سلسله مصاحبه‌ای رو از امروز شروع کردم در مورد همین قضیه که مثلا چرا مردم سمت یعنی حمایت از اعتصابات نمیکنن. یکی از دلیل هایی که مردم حمایت از اعتصابات نمیکنن به خاطر اینکه آقا اون ثمره ای که انقلاب هایی که با اعتصاب به سرانجام رسید همشون انقلاب های چپ بودن و جامعه ایران دیگه تفکرات چپ رو نمیخواد. در ابتدای صحبتت هم که اینو دارم مثال میزنم، مثال از واژه میخوام بزنم، به خاطر اینکه وقتی که ما در مورد واژگان صحبت میکنیم خیلی راحت میتونیم تفکر پشت واژه رو میتونیم بفهمیم و بشناسیم. وقتی در ابتدای برنامه سلام به برادر و خواهرهای ساکن در ایران میکنید، تفکر برادر خواهری تفکر امت و امت پروریه. خب من اصلا زیر بار برادر خواهر هیچ کس نیستم به جز برادر همون دو نفری که هممون از یک مادر زاده شدیم و اینا. بعد نمیدونم در جای دیگه از صحبتات نمیدونم که این که کار خوبی آقا دمتون گرم، بله منم موافق هستم که کار خوبی انجام دادید، خیلی هم کار خوبی انجام دادید. در اون یکی دو تا مصاحبه‌ای هم که با بچه‌ها کردم با گروهایی که این بیانیه رو امضا کردن مصاحبه کردم باشون، آقا همونجا هم گفتم خیلی کار خوبه. آقا ملت از کار خوب خسته‌شون شده، کار عالی چرا انجام نمیدید؟ تا کی گروه ها انجمن ها قراره نمیدونم بیانیه صادر بکنن؟ 45 سال کافی نبوده؟ الان پیش‌فرض رو بر این بگیریم آقا فردا سید علی خامنه‌ای افتاد سقط شد، شما 23 تا گروه چه راهکاری برای اینکه مردم کف خیابان ها بیان دارید؟ چه راهکاری برای این دارید که بخواید آقا اصلا تظاهراتی دوباره شکل گرفت، اعتراضاتی شکل گرفت، اعتصابات گسترده تر شد؟ چه راهکاری دارید؟ میگه وظیفه تشکل‌ها و گروه‌های سیاسی نیست که راهکار عرضه کنن. آقا چی دارید الان؟ فرض رو بگید که سید علی خامنه‌ای همین چند ماه پیش ابراهیم رئیسی میگه سقط نشد، اپوزیسیون چه کار کرد؟ هیچ کاری نکرد. الان چه برنامه‌ای دارید واسه این اینجوری به من لطفاً پاسخ بدید که من به عنوان یک شهروند پرسشگر، یک شهروند معمولی، یک شهروند سیاسی، یک شهروندی که آقا نون شبمو داخل ایران ندارم بخورم، بفهمم آقا شما حداقل کاری دارید میکنید، پشتم به فکر شما گرمه. میشنوم صحبتتونو. محمد جان ببین من متوجه هستم شما روزنامه‌نگاری، نویسنده‌ای، اهل شعری، منم اهل شعرم و کاملا درست میگی، واژگان بار دارن ولی من امیدوارم که شما قضاوت از روی واژه صرفا نکنیم. ببینید من اگه مثال اکتبر 1917 رو زدم صرف اینه که نوعی از انقلاب رو مطرح کنم. اگه اون رو دوست نداریم میتونیم انقلاب هند رو، استقلال هند رو مثال بزنیم که در اونجا هم شما میبینید، شما وقتی یه آدمی مانند جواهرلال نهرو دارید، این آدم یک به قول شما اندیشه چپ داره و این آدم در حقیقت هیچ ارتباطی با مذهب نداره، ولی او خودش رو مقید میکنه که بیاد رهبری آقای مهاتما گاندی رو بپذیره. چرا؟ چون اون نگاهش به پیروزیه، اون نگاهش به اینه که میخواد هند آزاد بشه. بنابراین عرض بنده اینجاست که من اتفاقا با شما موافقت دارم که ما باید به سمت همگرایی بریم، ولی مثال دهکده جهانی که زدم از این بابته که علی‌رغم اینکه دهکده جهانی یک دهکده است، یعنی به معنای کوچک شدنه، اما این دهکده، این انقلاب انفرماتیک در خودش، در نهاد خودش موجب یه تکثری شده. حالا ما الان باید اون مشکلمون رو حل کنیم، احزاب رو تشکیل بدیم. به نظر من اون اهمیت نه، الان از اهمیت اولا برخوردار نیست. منم اجازه بدید همون گونه که شما صراحت سخن دارید منم صراحت سخن داشته باشم. محمد جان آقای تنگستان یه نازنین. بنابراین اهمیت چیه؟ اهمیت این مطلبیه که 23 تشکل مستقل در مورد ضرورت رهبری شاهزاده رضا پهلوی مطرح کردن. حالا چرا شما میگی این حرف تکراریه؟ من میگم نه، شما لطف کنید، استدعا میکنم بروید و در این مدت، در این سالها نگاه کنید
و ببینید این همه تشکل در کنار هم نشستن، حرف زدن، با هم بیانیه امضا کردن، این اتفاق افتاده، هیچ شکی درش نیست. ولی به نتیجه نهایی، به نتیجه ملموس نتونستن برسن، یعنی نتونستن انقلاب رو وارد فاز جدید کنن. حداقلش اینه که این تشکل‌ها، پادشاهی‌خواه و جمهوری‌خواه، اونایی که این بیانیه رو امضا کردن، به این معتقدند که برای اینکه انقلاب به یه فاز جدید وارد شه، این فاز جدید وارد شدن خودش یک پروسه است که کمک میکنه به انقلاب. این در اینجا ما باید بدون فیلترهای احساسی و صرفاً عقلانی باید به واقعیت‌های موجود نگاه کنیم. ایران داره از دست میره به عنوان یک تمدن، به عنوان یک کشور. منابع ما محدوده. ما به دنبال کمال مطلق نیستیم. این تفاوت ماست و اونهایی که به رهبری شاهزاده رضا پهلوی فراتر از این بیانیه آدم‌هایی، احزابی، تشکل‌هایی هستن که به رهبری ایشون باور دارن. حالا صرفاً تا الان اسمشون زیر این بیانیه لیست نشده ولی اونا بیانیه‌های خودشون رو دادند. اما آن چیزی که مهمه، تمام کسایی که به رهبری واحد ملی و سیاسی اعتقاد دارن کسایی هستن که میگن آقا ما با توجه به منابع و ظرفیت‌های موجود اجتماعی سیاسی باید برویم به سمت عبور و تغییر رژیم و براندازی این رژیم. حالا در این مسیر جمهوری‌خواه و پادشاهی‌خواه به این نتیجه رسیدن. این مهمه که تنها گزینه جدی و قابل ارائه شاهزاده رضا پهلویه. شما یه نمونه به من بگید که بیش از این جمهوری‌خواه و پادشاهی‌خواه در کنار هم ضمن قبول شروط حداقلی شاهزاده گفته باشن ما رهبری شما رو قبول داریم، حمایت میکنیم و از اون پیروی میکنیم و دیگران رو هم فرا میخونیم که یا در چارچوب این بیانیه یا فراتر از چارچوب این بیانیه به هر ترتیبی که میتونن بیان و از رهبری شاهزاده رضا پهلوی حمایت کنن و اعلام پیروی کنن. من این پاسخم خب محمد جان، آره زنده باد، مرسی، خیلی خوبه. محمد دوباره بپرس لطفا. مرسی جان، متوجه نشدم سوال تو. اون بخش‌های از سوالات حضرت عالی رو که من پاسخ نه اوکی میرسم. آره چشم، بله میرسم. نگاه کن محمد جان، خیلی خوبه. من اتفاقا عاشق کسانی هستم که با صراحت صحبت کنن. یکی از نقدهایی که به فعالین سیاسی دارم اینه که آقا لابلای تعارف و نمیدونم چاکرم و نوکرم و فلان و اینا گیر کردن. بارها شده با خیلی ها قرار بوده در مجله تصویری سینما رکس مصاحبه کنم. آقا من کانسپت برنامه‌ام در وضعیت قرمز این گونه است که مهمان ها رو در ابتدا به اسم و فامیل صدا معرفی میکنم، در طول برنامه با نام کوچک صدا میکنم. دلیل هم دارم. اگر روزی هم کسی یقه‌مو بگیره بگه دلیل چیه، خیلی روک و واضح میشم دلایلمو قشنگ مستند که به چه دلیل به اسم کوچیک صدا میزنم و اینها. خیلی‌ها نیومدن مصاحبه کنن، گفتن نه ما رو حتما باید با فامیل و قبل از فامیلمون. آقا گفتم آقا کانسپت برنامه من این گونه نیست، باهاتون مصاحبه نمی‌کنم. حالا هر کسی هم که می‌خوای باشی باش. خورده برده‌ای که ندارم. خیلی خوبه از این که رک صحبت می‌کنی. نگاه کن محمد، در مورد بحث این که گفتی شاعرم، بله من شاعر هستم اما قاضی نیستم. خیر، نه شما نه هیچ کسی دیگر من قضاوت نمی‌کنم. من درس حقوق نخوندم که آدم‌ها رو قضاوت بکنم. شاعر هستم، روزنامه‌نگار هستم، نسبت به انتخاب واژگان حساس هستم اما قضاوت نمی‌کنم. میگم آقا این واژه‌ای که داره استفاده میشه این بار معنایی رو داره. وقتی ما میگیم برادر و خواهر، دقیقاً دهه 60 که جمهوری اسلامی اومد نمیدونم ملت و ملیت رو برداشت و امت رو اومد جایگزین کرد. سالیان پیش در مورد این موضوع یک مقاله مفصل نوشتم و اومدم به این موضوع فکر کنم 4 سال 5 سال پیش بود که به این موضوع پرداختم و اینا. خاصی مفصل در مورد مشخصا در مورد واژه خواهر و برادر که چه بار فکری مذهبی و چپی پشتش خوابیده میتونیم در موردش صحبت بکنیم. بعد نگاه کنه این که میگه که آقا به من با نفس کار شما خیلی هم موافقم، دمتون گرم از اینکه این بیانیه رو نوشتید. خب ولی خب احزاب دیگه مثل نمیدونم حزب مشروطه و هفت آبان و اینا که میان از اسم شاهزاده رضا پهلوی وام میگیرن، بعد نمیدونم داخل تجمعاتشون عکس نمیزنن یا اینکه فلان چیزی. حالا متاسفانه به خاطر مسائل حقوقی و بار حقوقی هم که داره من نمیتونم خیلی وقتا خیلی چیزهایی که با چشم دیدم یا اینکه شاهد بودم رو نمیتونم بگم چون فردا میرن آقا شکایت میکنن ولی خب میتونم این پرسش رو میتونم از تو به عنوان یکی از کسانی که حالا جزء اون گروهی بودید که امضا کردید اینو مطرح کنم. آقا میگی ما
خودمون اینو امضا کردیم، اونها هم که اسمشون نبوده اونها هم واسه خودشون بیانیه دادن. این که نشد ما مال خودمون رو داریم اونها هم مال خودشون رو امضا کردن. این که معنی اتحاد نیست، این که معنی حمایت از شاهزاده نیست. زمانی ملت باور میکنه به شماها که تمام شما زیر یک بیانیه پشت سر شاهزاده رضا پهلوی بیستید. چه پاسخی واسه این سوال من داری؟ خیلی متشکرم. محمد جان عزیزم، ببین من دوباره فرمول بندی این قضیه رو میگم چون لازمه. سوالی که ابتدا به ساکن برای ما مطرحه اینه که چرا 45 سال موفق به سرنگونی رژیم نشد؟ شما همه خبرنگارا همیشه در مورد اینکه ما چقدر در سراشیب سقوط هستیم صحبت کردید. مردم ایران هم بهتر از بنده و شما اینو میدونن، دارن با گوشت و پوست و سخونشون اینو لمس میکنن. فرار مغزها رو همه رو میدونن، محیط زیست داغون شده، اینا فقر استراتژیک دارن تحمیل میکنن. یعنی جمهوری اسلامی پول داره ولی میخواد طبقه متوسط رو از بین ببره، چون نگاه اتفاقا، ببین من به عنوان کسی که سابقه چپ دارم تعارف که ندارم، بله محمد تنگستانی عزیز اگر لازمه من صحبت میکنم، بنده کسی هستم در دوران دانشجویی سابقه چپ داشتم ولی منم تا همین 2 سال پیش تفکراتم چپ بوده. 4 سال پیش داخل یه رسانه استخدام شدم به این خاطر که نمیدونم بارها هم تو برنامه هم گفتم داخل اولین مطلبی که در اون رسانه نوشته بودم خانم فرای دیبا فلان کار بزرگ رو در حوزه معماری و هنر ایران انجام دادن، اومدن عوض کرده بودن، نوشته بودن شهبانو آقا استفاده دادن اومدن بیرون. همچین تفکراتی داشتم من هم، همانند شما هستم، از یک چی داریم میگیم. ولی خب الانی که جفتمون در یک قسمت ایستادیم داریم میرسیم به اون سوال اصلی که میخوام بهتون بگم که چرا رو درواسی دارید با هم دیگه. بگو بعد اون سوال اصلی رو میپرسم ازت. بگو. من میخوام بگم پس ببین به عنوان کسی که سابقه چپ داره، من سابقه‌م و سابقه‌م رو محو نمی‌کنم، نمیپوشونم روشو. میگم وقتی لازم باشه اگه کسی خبرنگاری سوال کنه میگم شاگرد کی بودم، چپ رو از کی آموختم، کجا آموختم، الانم اون فرد در ایران فوت شده پس ایرادی نداره من این مطالب رو میگم، یعنی امنیت کسی رو به خطر نمیندازه. اما ببینید عرض بنده اینجاست که ما همه میدونیم که مشکل چیه، ولی چرا تو این 45 سال نیروهای سیاسی نتونستن یه تغییر مؤثر و معنادار به وجود بیارن؟ خب ما با خودمون، یعنی این بیانیه متشکل از تشکل‌های پادشاهی‌خواه و جمهوری‌خواهیه که با خودشون رو راستن، به این معنا که میگن آقا ما باید بالاخره به یه فاز جدیدی از انقلاب برسیم، به یه سطح مؤثرتر از هویت سیاسی برسیم. بدون پیدا کردن اون هویت سیاسی نه در عرصه بین‌المللی بازیگران سیاست انقلاب ملی مردم ایران رو جدی خواهند گرفت و نه ما میتوانیم نیرو بشیم. چرا؟ چون نیرو شدن احتیاج به این داره که تمرکز پیدا کنیم. حالا بر اساس این ایده ها من عرضم اینجاست که تنها، ببین محمد جان من زیر سوال شما در نمیرم، من میگم آدم‌های دیگه، احزاب دیگه، تشکل‌های دیگه هم هستن که این ایده و این تحلیل رو بهش رسیدن، متونی رو هم امضا کردن. وقتی محمد جان متونی که امضا کردن، وقتی که با شماهایی که شما یه لحظه من نکته رو بگم، شما داری میگی آقا ما به رهبری شاهزاده رضا پهلوی باور داریم، کسانی که اینو امضا کردن، منم بهتون میگم دمتون گرم. خب اون گروه‌های دیگه‌ای که باور دارن چه مشکلی وجود داره که همتون زیر یه بیانیه نمیاد امضا بکنی؟ سوال واضح و روشن من اینه. در مورد اون صحبتی هم که کردی که گفتی که چرا 45 سال موفق نشدن، با یه پرسش خیلی راحت میتونم بهتون بگم، اینو پاسخ بده تا بعد اون پرسش همو بهتون بگم که پاسخ سوالتون هم باشه. ببین من توجیه نمی کنم چرا همه زیر بیانیه رو امضا نمی کنن. من دارم توضیح واقعیت رو به شما صادقانه میدم. من سیاسی نیستم. پیش از برنامه‌ام به شما گفتم من وقتی شما خودم پیشنهاد دادم که شما میدونید من یه مهندسم، من سیاسی نیستم. من اگر همراه با جمعیت جمهوری خواهان که اونها هم مهندس، پزشک، پرستار،
اینجور آدمایی. اگه ما پا به عرصه سیاست گذاشتیم محمد عزیزم، شما و دیگرانی میگن ما اینا رو نمیشناسیم. خب نمیشناسیم. نگاه کن محمد جان، من اصلا نمیگم شماها رو نمیشناسم، اصلا صحبت من این نیست که چرا نمیدونم سلبریتی نیستید یا اینکه مردم نمیشناسنتون. دارم میگم آقا چه کاره الان، چرا دلیل واقعی که نمیدونم حزب مشروطه نیامده امضا کنه، 7 آبان نیامده امضا کنه، دلیل واقعی رو چرا به مردم نمیگید؟ چی بوده؟ آیا شما بهشون نگفتید؟ آیا اونا با رهبری شاهزاده رضا پهلوی مشکل دارن؟ مشکل چیه آقا خیلی واضح و روشنه. سوالم واقعا واضح و روشنه. حزب مشروطه، جبهه 7 آبان و مابقی گروه‌ها، سازمان‌ها، نهادهایی که میان از اسم شاهزاده رضا پهلوی وام میگیرند، چرا اسمشون زیر بیانیه‌ای که همه رهبری شاهزاده رضا پهلوی رو امضا کردن که آقا ما شاهزاده رضا پهلوی رو به عنوان رهبر انقلاب ملی میپذیریم، چرا اسم اینا نیست؟ چرا حقیقت رو به مردم نمیگید؟ چرا نمیذارید مردم تکلیف این افراد سودجو رو مشخص بکنند؟ به هر حال بعد یه جایی باید این تعارف‌ها و این رودرباسی رو باید کنار گذاشته بشه دیگه. کجاست اون جاش؟ کجاست؟ اونو به من بگو، من به عنوان یک شهروند بدونم کی بیام سر. مثلا صحبتم سر این که نمیدونم چرا گروه ها اصلا صحبت من سر سلبریتی بودن و نبودن نیست. صحبت سر اینه که اگه نقد میزنم میگم چرا این گروه ها گمنامن، به خاطر که آخه داخل جامعه چه چیزی دارن، داخل جامعه کی این گروه ها رو میشناسه. نمیدونم اسم گروه ها اسم برخی از گروه ها رو منی که 20 سال روزنامه نگارم واسه اولین بار بود داشتم میشنیدم. چرا همه اینا نمیان یه حزب بشن؟ چرا آقا حزب ایران نوین الان خیلی عالی داره کار میکنه، من نه عضوشون هستم، نه نمیدونم رفیقشون هستم، نه چیزی، ولی خیلی عالی دارن کار میکنن. چرا تمام این گروه ها و گروهک ها و نمیدونم حزب ها و انجمن ها نمیرن زیر مجموعه ایران نوین که همه یه قدرت بزرگ بشن؟ چرا این اتفاق این چراها رو کی قراره پاسخ بده؟ کی بعد هرچی هم میشه نمیدونم شبکه‌های فارسی زبان سعودی میان میگن شاهزاده بیاد پاسخ. شاهزاده پاسخگوی همه چیز نباید باشه. این که گروه ها اتحاد داشته باشن وظیفه خودشونه، این که نمیدونم گروه ها هم صدا باشن وظیفه خودشونه، این که شما یه کار خوب انجام دادید اومدید یک بیانیه رو امضا کردید، دمتون گرم از اینکه بیانیه رو امضا کردید. واقعا به احترام تک تکتون کلاه از سر برمی‌دارم، اما من شهروند ایرانی از کار خوب خستم شده. من دیگه دوست ندارم کار خوب ببینم، یه کار عملی و اجرایی میخوام ببینم. الان به عنوان مثال که هم پاسخی برای اون پرسشته که گفتی که نمیدونم چرا 45 سال چی نشده، من یه سوال میپرسم. الان چند وقت دیگه سال روزه به قتل رسیدن مهسا امینیه. شماها هم کسانی هستید که دارید فعالیت سیاسی میکنید، حالا چه مهندس باشید چه نباشید دارید فعالیت سیاسی میکنید. چه برنامه عملی برای یک دست بودن اعتراض ایرانیان خارج از کشور در سال روز قتل مهسا امینی دارید؟ آیا اومدید یک پوستر هماهنگ طراحی بکنید؟ آیا اومدید نمیدونم یک تیمی تشکیل بدید که در کشورهای مختلف تظاهراتی منظم و همصدا در راستا با اهداف ملی و ملیگرایی بذاریم؟ چی کار کردید؟ هیچ کاری نکردید دیگه. واسه همین 45 سال جمهوری، چون که فقط دارید بیانیه. آقا من خسته شدم از بیانیه. میشنوم محمد جان صداتون. شما فرمودید حقوق نخوندید ولی دادستان قابلی هستید. نه بابا دادستان چیه؟ خود دارم سوال میکنم دیگه. میشنوم محمد جان. پرسشگری خوبه ولی خواهش میکنم ببین من یه ایرادی دارم. من خیلی با طمأنینه تو مدرسه هم وقتی دبستان و راهنمای دبیرستان بودم ما این مشکل رو داشتم، الان هم این مشکل رو دارم. من با طمأنینه خیلی حرف میزنم. امروز خیلی با برنامه‌های تو رو تو این مدتی که قرار بوده با هم مصاحبه کنیم خیلی دیدم، حس کردم مثل تو صحبت کنم که بتونم پا به پای تو بدوم. من میدونی، ولی حالا با این همه ما هنوز خیلی فاصله داریم. یعنی سرعت من روی دوره 1، سرعت تو روی دوره 5. یه مقدار اگه سرعتتو کم کنی من میتونم کچاپ کنم با شما، یعنی بهت برسم. ببین عزیزم، شما یکی یکی اگه بریم سعی کنیم بپرسیم، چون تو درد دل زیاده، من میفهمم. درد و دل نیست محمد، واقعیت‌های. ببین پرسشات زیاده. این پرسشای تو از نهاد انسانی مسئول تو برمیاد. من اینا رو میفهم، نادان نیستم، اما میخوام بهت بگم که برادرم، بیا اینجا میگم برادرم، تو هم گفتی من فقط 2 تا برادر دارم. ببین مسئله ما اینه. شما میگی چرا؟ ببین اولا این که داری اسمای به خصوصی رو میاری، من وجداناً بگم من هنوز به اون عزیزان خوشبینم.
ولی معتقدم شاید به نوع خودشون با به قول معروف ضرباهنگ خودشون به اون نتیجه‌ای که ما رسیدیم میرسن. این است. و اگر نرسیدن یا اعلام رسیدن و اعلام نکردن باید از خودشون بپرسی، نه از بنده. من یکی از سخنگویان و ما یکی از تشکل‌های 23 گانه‌ای هستیم که زیر این بیانیه رو امضا کردیم. این است. اما اینکه فرمودید در کلیت، میگم در کلیت که نکته مهمیه، چرا به این نقطه دیگران به غیر از اینایی که نام بردید نرسیدن؟ من میتونم بگم دلیلش اینه که به ناتوانی خودشون در کسب مقبولیت اجتماعی اثر بخش هنوز نرسیدن. ببین جمله رو ریاضی دارم میگم، به ناتوانی خودشون در کسب مقبولیت اجتماعی اثر بخش نرسیدن. از این واضح تر بگم، به این برخی دیگه هم هنوز دچار دشمنی و کینه‌توزی هستند. یعنی اینکه کی اول چی رو امضا کرده. به همین دلیله که اصلا شما با یک ظرافت بسیار این 23 تشکل آمدن امضای خودشون رو منتشر نکردن، گفتن به همه نشون دادن آقا این متنه، این متنه، این متنه، این متنه. خب برخی ها میخواستن زمان بیشتری رو طول بدن و این متن رو بگیرن، تغییراتی درش به وجود بیارن، قابل احترام، قابل فهمه. ولی از لحاظ ضرورت زمانی و این فوریت هایی که الان وجود داره، ببینید الانه که خامنه‌ای در سن زمان متکرر، یکی 14 خرداد بعد از 13 خردادی که شاهزاده رضا پهلوی 2 سال پیش سخنرانی کردن، در ظرف 24 ساعت خامنه‌ای اومد و گفتش آی اینایی که میخوان مثل فرانسه سلطنت برگرده، در صورتی که شاهزاده رضا پهلوی هم چیزی نمیگن، ولی او در ذهنش پهلوی رو مترادف میدونه با بازگشت سلطنت و پادشاهی. ولی میخوام به شما بگم چقدر حساسیت وجود داره. خب نگاه محمد، چون کم کم تایم برنامه‌ام داره، من تمام کنم. بله. فقط ببین الانه که دیشب خامنه‌ای دوباره اومده، شما هم اینجا مطرح کردی، به دانشجوها از ترسش داره نقش ایفا میکنه، مثل اینکه بیت رهبری شده تئاتر شهر، اومده بلندگو دستش گرفته از ترسش، مثل اون دوره‌ای که تو دوره مهسا خیزش زن زندگی آزادی مرد میهن آبادی بعد از قتل مهسا امینی یه بار اومد با بلندگو وایساد، آمده ایستاده در مقابل دانشجوها، داره ترس خودش رو بیان میکنه از اینکه پهلوی مقبولیت داره و مردم یک نقطه گرانیکا، مبدأ، ارجاع، تو ریاضی میگیم نقطه ارجاع پیدا کردن. پیش از 57 حکومت‌های رضاشاه کبیر و شاهنشاه آریامهر نقطه ارجاع مردم شده. شما فکر میکنی من جمهوری خواه، مای جمهوری خواه، 10 آدم که عضو جمعیت جمهوری خواهان هستن و جمعیت دیگری که جمهوری خواهن، حالا مثل ما خودشون رو معرفی نمی‌کنن ولی اونا هم اعضای جمهوری خواه دارن، در همین 23 گروهی که زیر این بیانیه رو امضا کردن، ما چرا آمدیم و میگیم رهبر واحد ملی و سیاسی شاهزاده رضا پهلوی و چرا معتقدیم برخلاف نظر برخی این کار سیاسیه و مؤثرم خواهد بود؟ به این دلیل که هر انقلابی نیاز به یه مانیفست داره، نیاز به یه چشمانداز داره، نیاز به محمد جان یه لحظه، محمد جان ببخشید یه لحظه، محمد جان یه لحظه ببخشید، نگاه کنید، نه جهان مانیفست و اینا، اون جهان به باور من تموم شده. حالا من دارم این برمیگرده به اون تفکرات جمهوری خواهی که داری و اینا که دنبال مانیفست و اینا هستید. ما به خواست مردم، به شعور مردم، به فکر مردم، به هدف مردم، به آگاهی مردم موظف هستیم احترام بذاریم. اون که میگه آقا من به جای شما تصمیم میگیرم، اسلام گرایان هستن و حالا خیلی بخوایم مدرن‌ترش بکنیم چپ ها هستن که میگن آقا ما با شعوریم، واسه شما تصمیم میگیریم، فکر میکنیم که یه چیزی رو
رو می‌نویسیم، شما بیاید نمیدونم اون کار رو انجام بدید. با این قضیه اصلا کنار نمیام و در مقابل ده ها نفر جمهوری خواهی که گفتی که نمیدونم با ده ها نفر جمهوری خواه این حامی شاهزاده رضا پهلوی هستن، در مقابلش میلیون ها نفر حامی شاهزاده رضا پهلوی هستن که جمهوری خواه هم نیستن، جمهوریت رو هم اصلا قبول ندارن و اصلا باوری به جمهوریت ندارن. نکته بعدی که میخوام بهت بگم آقا، این سوالم اگه پاسخ بدی، سوال آخرم هم ازت میپرسم، فقط خیلی کوتاه اگه این سوالمو پاسخ بدی ممنونت میشم، که الان به شماهایی که دارید فعالیت میکنید برای سالگرد قتل مهسا امینی چه برنامه‌ای دارید؟ چه کار میخواید بکنید؟ آیا برنامه‌ای رو هماهنگ کردید که بخواید انجام بدید؟ آیا نمیدونم هماهنگی صورت گرفته یا اینکه هر کس واسه خودش یه کاری باید انجام بده؟ به نظر من محمد تنگستانی عزیز، این سوال خوبیه و مطمئنم که در جلساتی که همه تشکل‌ها دارن به این مطلب پرداخته میشه. من نمیتونم الان آقا وقتی نیست دیگه، کی پرداخته میشه؟ وقتی نیست. من مطمئنم که پرداخته میشه، ولی اجازه بده یک چیزی رو که مهم هست رو بگم که انجام شده و در حال انجامه و اتفاقا من از این تریبون میخوام استفاده کنم و اهمیت اون رو گوشزد کنم. اونم اینه که ما احتیاج داریم کسی رو که رهبر واحد ملی و سیاسی میدونیم و همونطور که شما میگی میلیون ها نفر ایشان رو حامی ایشان هستند. ما نیاز داریم که به هر ترتیبی کف خیابونا با دیوار نویسی، با شعار نویسی داخل و خارج از کشور او رو به عنوان تنها آلترناتیوی که داریم برای رژیم کنونی معرفی کنیم. این انقلابی ملیه، رهبر ما پهلویه. رهبر منم رهبر تویی موجب شکست انقلاب میشه. رهبر منم رهبر تویی فقط به زن، زندگی، آزادی به عنوان یک مانیفست یا خواسته پرداختن موجب شکست انقلاب میشه. انقلاب هایی که رهبر نداشته باشن، رهبرشون رو حمایت نکنن در کف جامعه و انقلاب و اون رهبر رو به عنوان آلترناتیو خودشون به جهان معرفی نکنن، با شکست مواجه میشن. تنها کسی که میتونه هم این نیروی موتور محرکه نیروی ملی رو استارت بزنه در داخل ایران و در خارج از ایران، شاهزاده رضا پهلویه و تنها کسی که از بین تمام چهره‌های اپوزیسیون سیاسیون میتواند اعتماد جهانی رو نسبت به آنچه ما در آینده ایران رو میخوایم برپا داریم جلب کنه، شاهزاده رضا پهلوی. امیدوارم. خب محمد جان، یه سوالم فقط در حد یک آره یا نه بهم بگی ممنون میشم. در این الان فکر کنم حدوداً 10 روز از انتشار این بیانیه میگذره، آیا بعد از این 10 روز این 23 تا گروه باز نشستی، جلسه چیزی با یکدیگر داشتید یا تموم شد، همه رفت، هر کی رفت سر کار خودش؟ نشست دارن. ببین زیباییش همینه. مرسی که این سوال کردی. نشست دارن ولی بر اساس درایت سیاسی و عدم غرور و افتادگی و تواضعی که ما از رهبر انقلاب ملی یعنی شاهزاده رضا پهلوی آموختیم، اینه که اسمی برای خودمون نگذاشتیم. ما نمیگیم ما ائتلافیم، ما اتحادیم، ما گروهیم، چون این یه بیانیه است. هر کسی میتونه بیاد ملحق بشه با قبول اصول حداقلی شاهزاده رضا پهلوی که پیشنهادند و قبول رهبری ایشون بخشی از ما باشه. وقتی که به اون کثرت رسیدیم، چنان که الان هنوز گروه ها دارن میپیوندن جناب آقای تنگستانی عزیز، وقتی به اون کثرت رسیدیم، اون موقع فاز دوم یعنی اعلام اسامی جدید صورت خواهد. خب نگاه کن، زنده باد محمد. بیام واسه سوال پایانیم که احتمالاً یه سوالی میخواهد بود که نمیدونم چگونه پاسخ بخوای بدی. هر جوری که پاسخ بخوای بدی من خوشحال خواهم شد. قبل از اینکه سوال پایانیمو بخوام بخونم، هر کس که تصور میکنه سوالی که من پرسیدم پاسخی واسش داره، من خیلی خوشحال میشم در برنامه حضور پیدا کنه، مخصوصا اگر از بچه‌ای باشن که این 23 تا یعنی از این 23 تا حزب و گروه و انجمن و جبهه و فلان و بیسار و اینهایی که این بیانیه رو امضا کردن، اگر بخوان
الان این فضا و این فرصت واسهشون هست که در مجله تصویری سینما رکس بیان و پاسخ بدن، بیان بگن آقا چه کار دارن میکنن، چه برنامه‌ای دارن. من بی‌صبرانه منتظر هستم که بیان واسه ملت تک تک گروه ها بیان مشخص کنن، بیان بگن چرا همشون یه جا جمع نمیشن، بیان بگن که آقا وقتی یه حزبی خوب داره کار میکنه چرا همه نمیرن کنار رو. من اگر روزی ببینم آقا رسانه‌ای در راستای اهداف ملی و ملیگرایی داره خوب کار میکنه، هم حمایتش میکنم، هم میرم تو شرکت میکنم، هم نمیدونم تبلیغش رو میکنم. همینطوری که میبینید واسه خیلی از بچهای پادشاهی خواه و یا بچهای ملیگرایی که دارن داخل یوتیوب دارن کار میکنن، وقتی در برنامه ها میارمشون تبلیغ برنامه اونا رو میذارم، مثلا زیرنویس کانال یوتیوب اونا رو میذارم یا در مورد مابقی این چیزا صحبت میکنم. چرا؟ چون من واسه خودم هیچی نمیخوام، من برای ایرانم، من همه چیز رو برای ایران میخوام، من فردای کشورم رو میخوام، من آزادی کشورم رو میخوام. من هیچ اهمیتی ندارم هزاران نفر، میلیون ها نفر همانند من و توی ایرانی اومدن و رفتن. اون چیزی که باقی مونده فقط ایران، نام ایران، فرهنگ ایران، رسم و رسوم ما و پرچم ملی ما ایرانیان بوده. آقا سوال آخری که ازت دارم این، من نمیتونم بفهمم جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی یعنی چی؟ با خودتون تعارف دارید، رو درواسی دارید، نمیدونم ملیگرای پنهان هستید، یه اصطلاحی جدیدن میگن که نمیدونم یارو نمیدونم چی مخفیه، پادشاهی های مخفی هستی چه؟ آقا این ملیگر قشنگ جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی مثل خود اصطلاح جمهوری اسلامی که نه جمهوری بود نه اسلام بود. این مثلا مشخص بکنید، چون مثلا اگه میگفتید جمهوری خواهان حامی رضا پهلوی باز من میتونستم کنار بیام. وقتی دارید میگید جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی یعنی به شاهزاده بودنش باور دارید. اگه باور دارید پس مشکلتون با نظام پادشاهی که چند قرن در ایران قدمت داره چیه؟ و جمهوریت آقا 4 دهه بود کشور رو اینجا، مملکت ملت و کشور رو به اینجا کشوند. آقا مشکلتون چیه؟ اینو فقط در حد 3 دقیقه محمد جان، وقت بیشتر نداریم، متشکرم بگیم. خواهش می‌کنم. مرسی از این سوال شما. نه، ما برخلاف تایتلی هم که حضرت عالی انتخاب کردید ما رو در بایستی نداریم، به همین دلیلی که همیشه خودمون رو جمهوری خواه معرفی کردیم. یعنی برای ما فرم جمهوری به عنوان فرم حکومت ترجیح آی تنگستانی، اولویت نیست. میشه با هم حرف بزنیم تو این 3 دقیقه؟ بله 100%. آره اتفاقا این سوالا می‌خواستم ازت بپرسم، چون از خیلی از بچهای پادشاهی خواه پرسیده بودم این سوال رو که اگر فردا در اون رفراندومی که برگزار میشه مردم بیان بگن آقا ما جمهوری می‌خوایم، شما چی میاد اپوزیسیون میشید؟ که پاسخ داده. اتفاقا خیلی خوبه که به این نکته خودت پرداختی، ممنون میشم که اگه فردا مردم بیان رأی بدن که آقا ما پادشاهی می‌خوایم چیه، شما اپوزیسیون میشید؟ دقیقاً ما اپوزیسیون نمیشیم، ما خودمون رو میریم در قالب اون احزاب پیدا میکنیم. مثلا کدوم احزاب؟ حالا عرض میکنم. ببینید طبق اون فرمولی که شاهزاده رضا پهلوی برای دوره گذار و پس از دوره گذار ارائه داده، درسته شما دیدید ایشون در لندن که بودن این صحبتو کردن به صراحت. ما یه حزب سوسیال دموکرات خواهیم داشت، درسته؟ یه حزب لیبرال دموکرات هم خواهیم داشت. حزب سوسیال دموکرات به ایران باور داره، به جمهوریت به معنای رأی مردم باور داره، فرم حکومتی رو که مردم انتخاب کردن میپذیره، پادشاهی مشروطه. فرض محال که محال نیست که، اینم همچین فرض محالی نیست، احتمالاً رخ میده، ولی ما خودمون رو سانسور نمی کنیم. ما میگیم ما فرم جمهوری رو ترجیح میدیم. حالا مردم اگر به فرم پادشاهی مشروطه رأی بدن و پادشاهی رو برگزینن، یعنی کانستیتوشنال مونارکی، اون موقع ما سمن و طاعتا چیکار میکنیم؟ ما خودمون رو در قالب اون احزابی که در آینده تشکیل میشن تعریف میکنیم. یعنی برخی از اعضای ما که آدمایی هستن که نگاه لیبرالیستی به اقتصاد دارن، اقتصاد بازار محور رو میپسندن، میرن عضو حزب لیبرال دموکرات میشن. برخی اعضای ما که حامی دولت رفاه به معنای اروپاییش دارم میگم، دولت رفاه هستن، میرن عضو حزب سوسیال دموکرات میشن. این هیچ ایرادی نداره. بنابراین ما دلیل دیگری که ما متفاوت هستیم، ما علی‌رغم اینکه برخلاف شاید گفته بسیاری شما میگید ما رو درباسی داریم، ما رو درباسی نداریم. فرق ما اینه که ما جمهوری خواهی خودمون رو در دشمنی با پادشاهی تعریف نمی کنیم.
حالا رو درباسی ندارید ولی با خودتون تعارف دارید دیگه آقا. به هر حال اول آخر نگاه کن محمد حیدری، بذار اینم طنز بگم. حدوداً 40 ثانیه دیگه بیشتر وقت نداریم چون 3 دقیقه آخر برنامه موسیقی باید بذارم. این نکته رو طنز بگم، نگاه کن از من چپتر که نبودی که آقا. من اومدم این سمت، شما هم یه روزی میایید این سمت، مطمئن باش که شما هم خواهید اومد این سمت. همونطور که من چپ اومدم این سمت ملت ایستادم، سمت پادشاهی ایستادم و فهمیدم که بخش عمده ای از زندگیم رو اشتباه کردم، شما هم یه روزی متوجه خواهید شد، کنار مردم خواهید اومد. بگو میشنوم. بله. ببین کاری که ما داریم میکنیم باور داریم به نفع انقلابه. ما جمهوری خواهانی هستیم از کف جامعه که داریم میگیم احزاب، تشکل‌هایی که خودشون رو جمهوری خواه معرفی میکنن، صاحب نام هستن، صاحب پودیوم هستن، تو تلویزیونا همیشه دعوت میشن، اینها نماینده ما نیستن. اینا نماینده ما کسی است که شما بهش میفرمایید شاه آینده، ما بهش میگیم شاهزاده رضا پهلوی چون پسر شاهنشاه آریامهره. و اتفاقا با شاهزاده گفتن ما پادشاهی خواه نمیشیم، ما نشون میدیم ما یه درک صحیحی از دینامیسم سیاسی داریم، چون ما در پیش از این شاهی داشتیم به ایران خدمت کرده، فرزند او رو قدر می-نهیم. فرزند او کسی است که توانسته علیرغم تضاد عقاید و محمد جان 30 ثانیه دیگه تونسته برای اهداف مشترک تو این 40 سال تلاش کنه. بنابراین اگر ما به شاهزاده میگیم شاهزاده، چون توی ادبیات فارسی هم شما نگاه کنی تو مکاتبات روزمره هم به یه نفر میگن دکتر، به یکی میگن مهندس، به یکی میگن حضرت عالی، به یکی میگن استاد، به یکی میگن جناب. لقب شاهزاده یه واقعیت انکارناپذیر تاریخی و تضادی با جمهوری خواهی ما نداره، اما ما جمهوری خواهیمون رو در دشمنی با فرم پادشاهی کانستیتوشنال مونارکی، پادشاهی مشروطه تعریف نمی کنیم. ما به جمهوریت که محتوای حکومت آینده است طبق تعریفی که شاهزاده رضا پهلوی داشته باور داریم. متشکرم. مرسی محمد جان. بگو اگه در حد چند ثانیه است میتونم. چند ثانیه است. بله. ببین اتفاقا من میخوام به شما محمد ترکینگستانی عزیزم بگم، اونایی که خودشونو ملی تعریف میکنن و نمیگن فرم ایدئال حکومتشون در آینده چیه، اونان که دارند رو درواسی میکنن، نه ماها. مرسی، قربانت برم. زنده باد. من تصور میکنم که اول که قبل از که تصورم رو بگم بر این باور هستم که برای کسانی که اومدن این بیانیه رو امضا کردن، اولا که احترام قائل هستم، بر این باور هستم که جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی بدون تردید ایران دوست هستند، ولی خب با خودشون تعارف دارن، رو درواسی دارن. همونطوری که در ابتدای سالم هم گفتم، حالا تا 6 ماه هم بشینید واسه من تئوری بگید تو اینا همه تئوریه. در عمل آقا تعارف دارید با خودتون دیگه. این قشنگ یه پارادوکسیه. جمهوری اسلامی هم بعد از 45 سال هنوز وقتی بهش میگی نمیدونم تعارف داری با خودت و پارادوکس داری، هنوز زیر بار نرفته. حالا دیگه این مسائل هیچی بگذاریم. باز هم تاکید میکنم کسانی که این بیانیه رو امضا کردن این حق براشون هست که در مجله تصویری سینما رکس بیان صحبت بکنن. تو اگر میخوام به پاسخی یعنی سوالاتی که من مطرح کردم پاسخ داشته باشن، خیلی خوشحال میشم که بیان بدن. حتی که نه، مخصوصا جبهه 7 آبان که نمیدونم رفته بودن گفته بودن انتقاداتی که محمد تنگستانی واسه ما میکنه به ما میکنه، اون انتقادات نمیدونم ضد تبلیغ، من دارم تحقیرتون میکنم. اگر تحقیر شدن ضد تبلیغ برای شما که هیچی مشکلی ندارم. و در پایان هم که محمد حیدری اشاره کرد در مورد تیتر برنامه، تیتر حق رسانه است و بر اساس موضوع رسانه و اون موضوع مصاحبه و اینها مطرح میشه. حق رسانه است که اینجا حق مجله تصویری سینما رکس بوده. بریم یه موسیقی بندری گوش کنیم. بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد و غم میشم. بیا که زودی پیر میشم. خدای ملت سخته با این جمهوری خواهم. محمد نرو، بمون بابا. کجا میخوای بری؟ بمون، کار دارم، میخوام تیکه بندازم. ها چند تا تیکه انداختی از دستم در رفتی. ها ملت لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. خبر دارید یا نه اینجا میتونید سوپر چت و تانکس رو بزنید و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنید. اونایی که از طریق پیپال بخوام کمک کنن میتونن در ایکس فارسی یا در اینستاگرام دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم، برم یکی دو تا تیکه به این جمهوری خواه بندازم. والا آقا 45 سال کشور به باد دادید، بازم میگید جمهوری. بمون.
ماشالله ماشالله چه سبز و نازی خوشگل و تنازی چه سبز و نازی خوشگل و تنازی غر نکن ناز نکن دل منو خون مکن غر نکن ناز نکن دل منو خون مکن ناز نکن دل منو خون مکن غر نکن ناز نکن دل منو خون مکن. انقدر با محمد حیدری حرف زدم و سر کله زدم دیگه اصلا فاز اخبار ندارم. اخبار ول کن والا هر چی بهش میگم توجیه میکنه. خب بابا یه جاهایی هم شما فعالین سیاسی اشتباه کردید. تا الان کسی براتون رو آهنگ بندری حرف سیاسی زده بود؟ ناز نکن دل منو خون مکن ناز نکن دل منو خون مکن غر نکن ناز نکن دل منو خون مکن. بیا ای نازنینم بیا داغت نبینم بیا ای نازنینم بیا داغت نبینم و میخوام دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادان شهرستانی تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، تمچزک، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید. عزیزم حشوش و چیلیم هم خودش معتاده. چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و به آنچه که دارید بسنده نکنید. چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زدی دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه‌نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما برنامه سازی کنم، مخصوصا اونهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند. بعدی ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا خلاص. برنامه تموم نشده، یا آهنگ بندری دیگه هم داریم. دختر گل گل ناز دختر چه قرص ماه دختر گل گل ناز دختر چه میشه طلای دختر گل گل ناز دختر مرو سیاه زنگی شوهرش میده فرنگی پسرهای آبادانی مهربون و مرد جنگی مرو سیاه زنگی شوهر کرده فرنگی پسرهای آبادانی مهربون و مرد